بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزر هستم. همچنین ما در مورد آداب دعا کردن هستیم و از دیگر آداب عبادت دعا اینه که هرگز انسان دعا کننده، کسی که دعا میکنه، دعای به گناه یا قطع رحم نکنه. هرگز این گونه دعا نکنه. یعنی وقتی دعا میکنی این دعای خوبی باشه، دعایی که در مورد گناه و معصیت و جرم و جنایت باشه نکنه. و همچنین دعا به قطع رحم نکنه که مثلا با فلانی قطع رابطه بکنه، با فلانی مثلا رابطهش رو قطع بکنه از خویشاوندان اینها. نه، این گونه نباشه. حضرت ابو هریره از رسول خدا صلی الله علیه و روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و فرمودند: لا یزال یستجاب للعبد ما لم یدع باسم او قطیعة رحم ما لم یستعجل. میگه پیوسته دعای بنده پذیرفته میشه مادامی که این دعا مرتبط به معصیت و قطع رحم نباشد، مادامی که عجله نکنه در دعایش، ما لم یستعجل. یعنی اینی که انسان هرگز در دعاش نگه که بارالله طوری کن که مثلا من مرتکب نعوذ بالله سرقت یا زنا یا شرب خمر بشم، یا اینکه بارالله رابطه من با فلانی رو قطع کن، اصلا دیگه تا اصلا هرگز او رو نبینم، ارتباطی با او نداشته باشم. این گونه دعا نکنه. این دعایی است که خوب نیست. و از عبادة ابن الصامت رضی الله عنه روایت است که فرمودند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: ما علی الارض مسلم یدعو الله بدعوة الا آتاه الله ایاه او صرف عنه من السوء مثلها ما لم يدعو باسم او قطیعة رحم. این دیگه این حدیث واضح تر و یعنی حدیثی است که دیگه هیچ شکی در اون نیست. البته تمام احادیث شکی داره، ولی این یعنی واضح تره که چگونه رسول خدا صلی الله علیه و سلم بیان میفرمایند که ما علی الارض مسلم، یعنی بر روی زمین هیچ مسلمانی نیست که یدعو الله بدعوة، که از خداوند دعوتی و دعایی میخواد و طلبی میکنه مگر اینکه خداوند به اون میده. او صرف عنه من السوء مثلها، یا دعاشو اجابت میکنه، همون درخواستش بهش میده، یا اینکه او صرف عنه من السوء مثلها، یا از او بدی و ناخوشی رو مثل اون ازش دفع میکنه و دور میکنه. ما لم یدعو باسم او قد، مادامی که در این دعاش نه معصیتی باشه و نه قطع رحمی باشه. پس ببینیم این حدیث میفرمایند که دعای هر انسان مسلمانی پذیرفته میشه. هر دعایی که شما بکنید خداوند دعاتو میپذیره و به شما خواهد داد، یا اینکه از شما ناخوشی و گرفتاری رو دفع میکنه مثل اون، مادامی که در این دعایتون شما دعای به گناه و قطع رحم اینا نباشه. پس انسان باید یقین داشته باشه که خداوند 100% دعای او رو میپذیرد. همچنین از آداب دعا و اینه که انسان هرگز دعایی نکنه که دیگه پذیرفته شده، یا دعایی که دیگه صورت گرفته، یعنی کاری که صورت گرفته، این دیگه پذیرفته شده و این امر صورت گرفته.
و این امر میگه که ولا یدعو به امر قد فرغ منه، یعنی هرگز دعا نمیکنه به امری که از اون فارغ شده و به اون رسیده. حدیثی هست از ام حبیبه رضی الله عنها، همسر رسول خدا صلی الله علیه وسلم، که دعا میکردن و دعا کردن اللهم امتعنی به زوجی رسول الله صلی الله علیه وسلم و به ابی سفیان و به اخی معاویه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد سألت الله لآجل مضروبة وأيام معدودة وأرزاق مقسومة لن يعجل شيئا قبل حله أو يؤخر شيئا عن حله ولو كنت سألت الله أن يعيذك من عذاب في النار أو عذاب في القبر كان خيرا وأفضل. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که این دعایی که تو کردی خود دیگه صورت گرفته و انجام پذیرفته و تو اگر از خداوند درخواست میکردی که تو را از عذاب جهنم نجات بده یا از عذاب قبر نجات بده، یعنی بهتر بود و افضلتر بود. این چیزی که درخواست کردی صورت گرفته و پذیرفته شده و انجام گرفته شده. پس ما وقتی که میخوایم چیزی رو بخوایم و طلب بکنیم، چیزی طلب بکنیم که نداریم، چیزی که داریم که داریم، چیزی که صورت پذیرفته دیگه. از دیگر آداب عبادت، هرگز انسان چیزهای مستحیل و غیر ممکن رو درخواست نکنه، زیرا دعا کردن یعنی و درخواست کردن چیزهای مستحیل یعنی ناممکن از اعتدا در دعاست. و ما قبلا گفتیم که خداوند فرمودن ادعوا ربکم تضرعا و خفیا ان الله لا یحب المعتدین. خداوند هرگز معتدیان و کسانی که اعتدا میکنن در دعا کردن دوست نداره. و علما گفتن که اعتدا در دعا کردن بلند کردن صداست و بعضی گفتن که انسان در دعاش چیزی رو درخواست بکنه که یعنی هرگز امکان پذیر نیست. مثلا یکی بیاد از خداوند بخواد که در فردای قیامت خانه هایی یا خانه‌ای به او عطا بشه مثل خانه پیامبران، این مستحیله. هرگز خداوند به انسانها اون منزلت پیامبران رو نخواهد داد. پس چیز مستحیلی است. این درخواست کردن چیز ناممکنی است. پس انسان چیزی را بخواد که ممکن باشد. از دیگر آداب عبادت دعا اینه که انسان تمام حاجت و نیاز خودش رو از خداوند بخواد. نه اینکه بگه مثلا من بعضی چیزا رو میخوام بعضی دیگه نه. هر نیازی که شما دارید از خداوند باید بخواید. تمام نیازهای خودت رو فقط از خداوند بخواد. اذا سألت فاسأل الله. هرگاه درخواستی کردی، سوالی کردی، فقط از خداوند سوال کن. از کسی دیگر سوال نکن. و در حدیث دیگری رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید اذا سأل احدکم فلیکثر فانما یسأل ربه. وقتی که یکی از شما درخواست میکند فلیکثر، زیاد بخواد، زیرا از پروردگارش میخواد، از بنده که نمیخواد. مثلا بارالله زیاد به من مال بده، زیاد به من صحت بده، این گونه درخواست بکنه. نه بارالله کمی به من بده، نه، باید انسان زیاد بخواد از خداوند، زیاد بخواد، زیرا خداوند خالق جهان هست و همه چیز در دست اوست. و وقتی که انسان چیزی رو میخواد از خداوند خودش میخواد و زیادم میخواد. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم باز در حدیث دیگر میفرمایند لیسأل احدکم ربه حاجته حتی یسأله الملح و حتی یسأله شسع نعله اذا انقطع. دقت کنید، یعنی چیزهای حتی پیش پا افتاده. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند یکی از شما حاجتش رو از پروردگارش بخواد
حتی یسأله الملح، حتی نمک را، نمکی که تو خونت هست از خداوند بخواد. و حتی یسأله شسع نعلیه اذا انقطع، حتی بند کفشش اگر پاره شد هم از خداوند بخواد. یعنی این مقصود از اینه که انسان چیزهای پیش و پا افتاده و چیزهایی که اصلا انسان ممکنه چیزی به حسابش نیاره، هم انسان باید اینا همه را از خداوند خودش بخواد. چیزهای کوچک و بزرگ فرقی نمیکنه. تمام نیازهای خودت و خانوادت رو از خداوند بخواه. فهمیدید؟ این مهمه که انسان تمام نیازهاش رو از خداوند بخواد. از دیگر آداب عبادت اینه که دعا کننده و شنونده بر دعا کردن آمین بگویند. یعنی بعد از دعا آمین بگن. یعنی آمین وقتی ما میگیم یعنی بار الها استجابت کن. پس آمین گفتن هم باز خودش چیه؟ درخواست اجابته. یعنی بار الها استجابت کن دعای ما رو. و یک نوع تأکید است بر اون دعایی که ما کردیم و یک نوع زیادتی در الحاح و طلب کردن هست. حضرت عایشه صدیقه از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن ما حسدتکم الیهود علی شیء ما حسدتکم علی السلام و التأمین. یعنی یهود بر شما حسادت نکردن در چیزی اون گونه که حسادت کردن بر سلام کردن و آمین کردن شما و آمین گفتن شما در دعا. این خیلی یهود بر امت اسلامی در این دو مورد بسیار حسادت کردند. از دیگر آداب عبادت دعا کردن در خوشی و ناخوشی. یعنی انسان چه در خوشی باشی و چه در ناخوشی باید دعا بکنی، از خداوند درخواست بکنی. پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند من سره ان یستجیب الله له عند الشدائد والکرب فلیکثر الدعاء فی الرخاء. میگه کسی که دوست دارد که خداوند دعای او رو استجابت کند هنگام سختی ها و مشکلات، پس هنگام خوشی زیاد دعا بکنه، هنگامی که در رفاه و آسایش هست زیاد دعا بکنه. وقتی که شما در رفاه و آسایش هستید زیاد دعا بکنید، هنگام شدت و سختی خداوند دعای شما رو استجابت میکنه. نه اینکه شما در راحتی و خوشی هستید دیگه خدا را فراموش بکنید. نه، انسان باید خدا را هرگز فراموش نکنه. از دیگر آداب عبادت اینه که انسان نوافل رو، سنت ها رو زیاد انجام بده، زیرا انجام دادن سنت ها سبب بسیار بزرگی است از اسباب استجابت دعا. و در حدیث ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم، یعنی در حدیث قدسی که رسول خدا از رب العزت والجلال روایت کردند، حدیث بسیار طولانی است که ان الله قال من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. یعنی انسانی که سنت ها رو انجام میده، خداوند میفرمایند که وقتی که بنده من خودش رو به وسیله سنت ها به من نزدیک میکنه، باعث میشه که من او رو دوست بدارم. وقتی که این گونه شد دیگه دنباله حدیث تا این که میگه و این سألنی لأعطینه و لئن استعاذنی لأعیذنه. وقتی که از من درخواست بکنه چیزی بهش میدم و اگر به من پناه برد از چیزی من او رو پناه میدم و اون رو از او دفع میکنم. پس انسان مسلمان وقتی که سنت رو انجام میده
این سنت ها باعث میشه که نزد خداوند انسان محبوب بشه. علاوه بر فرائضی که خداوند قرار داده، این سنت ها وقتی انجام داده بشه، خداوند میفرماند که باعث محبت من نسبت به اون بنده میشه، من او رو دوست میدارم دیگه. از دیگر آداب عبادت اینه که انسان وقتی که دعا میکنه باید سعی بکنه اوقات خوبی رو انتخاب بکنه برای دعا کردن، اوقاتی که بسیار گرامی است و شریف است. مثلا مانند روز عرفه، مانند ماه مبارک رمضان، مانند روز جمعه، یا 1/3 آخر شب، وقت سحر، و همچنین احوال بسیار خوب و شریفی رو غنیمت بشمارد، مانند حالت سجود، رسیدن یا درگیری دو ارتش اسلام و کفر، هنگام نزول باران، هنگام اذان گفتن، بین اذان و اقامه، و هنگام رقیق بودن قلب، و هنگام مضطر بودن و شدت حاجت. اینها اوقاتی است که خیلی مهمه، احوالی است که خیلی مهمه. پس اوقات ما داریم و احوال. اوقات مثل وقت عرفه، ماه مبارک رمضان و روز جمعه، 1/3 آخر شب و وقت سحر، و احوالی که گفتیم در حالت سجود، زیرا حدیث ما داریم اقرب ما یکون العبد من ربه و هو ساجد، نزدیکترین وقت که انسان، نزدیکترین حالت که انسان به خدای خودش نزدیکتره وقت سجوده. پس اکثروا من الدعا. التقاء الجیوش، وقتی که دو ارتش اسلام و کفر به هم میرسند، هنگام التقاء الجیوش اینجا دعا پذیرفته میشه. هنگام باران آمدن، هنگام اذان گفتن، اذان و اقامه، بین اذان و اقامه، وقتی که دلت رقیق هست، دلت مثلا فوراً گریت میگیره، دلت رقیق شده، اونجا دعا پذیرفته میشه. پس شرف اوقات برمیگردد به شرف حالات، زیرا وقت سحر وقت صفای قلب و اخلاص اون هست و فارغ بودن از هر چیز، و روز عرفه و روز جمعه وقت اجتماع امت اسلامی و تعاون دلها بر رحمت الهی است، و انسان در این اوقات دعا میکنه تا اینکه دعاش پذیرفته بشه. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که این اوقات و این احوال رو غنیمت بشماریم و برای خود و فرزندان و امت اسلامی دعای خیر بکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.